داستان بورس ایران چیه؟ بورس در واقع مثلا آمریکا، نزدک، فارکس، کریپتو اینا لیمیت ندارن. بورس ایران یه کف و سقف داره دیگه، هر روز مثبت و منفی 5% در نهایت میتونه رشد یا سقوط بکنه، یعنی کف و سقف داره. دختر همین صرفش هم اول ساعت کاری که در واقع بازار باز میشه، حجمه از درخواستا میاد برای سهمایی که سودده هستن و رو سودن و خب به همه نمیرسه و یه چیزی به وجود میاد به اسم صف فروش، صف خرید از صف فروش. صف فروش زمانی که سهم خیلی منفیه صف میشه، زمانی که میخوان همه بخرن صف خرید میشه. حالا بازه زمانی ما یه نکته هست، ما یه هسته داریم، هسته معاملاتی بورس داریم. بذارید من اینجا بکشمش. هسته معاملاتی چی میگه؟ این هسته معاملاتیه. بعد کارگزاری مثل مفید، آگاه، پارسیان و غیره هستن که اینا در واقع شما وقتی میری توی مفید ثبت نام میکنی، در واقع یه یوزر پس تو مفید میگیری. چه اتفاقی میشه؟ شما درخواست رو در واقع به سرور مفید، آگاه، پارسیان میدی. هسته مفید، آگاه، مثلا پارسیان و این تا کارگزاری دیگه. حالا تو وهله اول شما کارگزاری انتخاب کنید، سرور خودش سریعه، یعنی خودش سرورش کند باشه تو رقابت با کارگزاری دیگه عقب میمونه. این یه نکته. نکته بعدی، شما خودتون به عنوان به عنوان یه یوزر در واقع اینجایید و مثلا دیتاتون رو در واقع درخواست خرید که میزنید برای سهم در واقع به این شکل شما درخواستتون رو به مفید میزنید، مفید میده به هسته و هسته اینا رو یه صفی درست میکنه و حالا در واقع هر کدوم که سریعتر در واقع درخواست رو بگیرن نوبت جلوتری توی صف میگیرن. تو وهله اول سرعت در واقع و خلوت بودن کارگزاری مهمه، یعنی شما یه بار تو صف مفید قرار میگیرید، مفید ریکوست ها و درخواست خرید رو صف میکنه و دوباره میفرسته سمت هسته. به خاطر همین تو این جور مسائل ما میرفتیم سراغ کارگزاریایی که سبک‌تر مثل پارسیان و نمیدونم کشاورزی و شاید نرم افزارشون ضعیف‌تر بود، شاید کاربراشون کمتر بودن، ولی چون خلوت‌تر بودن درخواست ما خب قاعدتا تو صف کمتری قرار میگیره و سریعتر میرفت سمت هسته معاملاتی بورس. به خاطر همین ما فیدبک‌های بهتری اینجوری میگرفتیم. حالا چند تا پارامتر هست. من در واقع میام سفارشی که میذارم، چیزی که میذارم، خب دارم با موس کلیک میکنم دیگه. حالا یکی از بزرگترین کارگزاری مفیده که میاد رو نرم افزار در واقع متا تریدر یوزر پس میدن برای رقم بالای 1 میلیارد این داستان، یعنی به شما به صورت قانونی و به صورت خیلی شسته رفته به شما API نمیده. حالا API باز بعدا جزئیاتشو بهتون بگم. و وقتی API نمیده شما باید بیاید رفتاری که رو وب انجام میدی رو کپی بکنید. من مفید رو باز کنم. اگه بیاد بالای وقت شب زمان شب خب ریکوست فیل میشه، یعنی خب قاطعا معامله ذخیره نمیشه، ولی خب حالا ما مسیر رو میریم. من اینجا با آی پی سیستم خودم ورود کردم و کاری که من دارم میگم کاملا قانونی و در چارچوب قوانین بورس ها، یعنی بورس اومده یه قانونی باشه بوده زیر 300 میلی ثانیه شما حق نداری ریکوست. ما هم دقیقا میگیم چشم و قوانین رعایت کنید. اگه زیر این کار بکنه اتک حساب میشه، اکانتتون بسته میشه، تو مراحل بعدی اون کارگزاری میتونه از شما شکایت بکنه به عنوان اتکر، هکر. قوانین داره زیر پا میذاره، ولی این قوانین خود بورس بود زیر 300 میلی ثانیه درخواستاتون نباید پشت سر هم باشه، بیشتر از اون میتونه باشه و طبق قانونشون اینه. یعنی
حالا من یه قوانینشون عوض بشه، شکل دیگه پیدا بکنه. خب اینجا پنل وبه، من میام در واقع تب نتورک اینجا کلیر میکنم. اینجا هر ریکوستی که از اینجا بره چی میشه؟ من کلیر میکنم. در واقع من اینجا مانیتور میکنم که داره چه اتفاقی میفته. من مثلا میزنم 500 تا یا چه میدونم 1000 تا 10,000 تا به یه قیمتی. حالا اون قیمتی که من تو صف بزنم قیمت صف قاعدتا باید بزنم، یه صف رو اونه. دقت کنم من همه ریکوستامو کلیر کردم. ارسالی که بزنم اینجا حالا محدود زمان نامعتبر. این درخواست در واقع HTTP من. این یه درخواسته که من میخوام اصلا ساده ترین حالتش، راههای مختلفی هست. میگم مثلا متا تریدر شما میتونید کد بنویسید که خب قاعدتا الان مفید یا کارگزاری یا رقم کوچیک به شما یوزر پس نمیده، پس این راه از دست میدیم. راه بعدی مثل بایننس اینه که بیاد به ما API شسته گفته بده که با پستمن بیام کار کنیم، اونم باز به ما نمیده و وقتی ما مجبوریم در همین ریکوستی که داریم توی وب میزنیم ما بیام کپی بکنیمش. من اصلا نمیدونم ریکوست چیه، هر چیزی اینجا زدم من میخوام کپی بکنم. اینجا جزئیاتش هست و در واقع حالا یه سری در واقع HTTP ریکوست در واقع REST API که بخونیم جزئیات اینا رو میدونیم. من خیلی کلی مجبورم اینا رو توضیح بدم و نمیدونم وارد جزئیات اینا بشم. اینجا یه دکمه داره مثل کپی از CURL. من میخوام بیام در واقع این کامند ریکوست رو دوباره تکرار بکنم. حالا چند تا بخش داره. من باید بیام اول لایبرری های مختلفی تو اینترنت من از قبل سرچ کردم برای اینکه بخوایم یه CURL رو کپی بکنم و بیام لایبرری کرل کپی بکنم. در واقع میام اینجا تو اینترنت اینجوری سرچ میکنم how to send CURL Python. چیزای مختلف رو میام میخونم و هم ماژولایی که در روش بحث کردیم اینجا مصداق پیدا میکنه که حالا لایبرری مختلفی میاد معرفی میگیم. یه ریکوست یکی از لایبرری خوبشه که واقعا هم هست. من اومدم حالا از جی ریکوست استفاده کردم من که چند تا رو پشت سر هم میخوام این کارو بکنم. اوکی، یعنی میخوام یه صفی رو درست کنم، مثلا 10 تا همینو میام کپی میکنم 20 بار همینو رأس ساعت 8 و 45 دقیقه و 0 ثانیه شروع میکنم اون ریکوست رو در واقع زدم. اونم باید توی سروری بزنم که سرعتش بالا باشه. تو لپتاپ خودم بزنم باز ممکنه درصد پایینتری بیام، یعنی چند تا نوبت عقب‌تر بیام. همه این پارامترهای نتورک و اینا رو در نظر بگیریم، محاسبات دقیقی میخواد. من اینجا اینا فایلم من دو تا قسمت کردم که من برای کدم ترتمیز باشه، چون مثلا ما یه بازاری بود درخواستای زیادی از افراد زیادی میگرفتیم و فقط برای یه نفر نبود. اینجا نه ساعت 8:45 دقیقه بازار باز میشه و این بحث استارت تایمشه و من میام 8:44 دقیقه و 59 ثانیه شروع میکنم به درخواست دادن که بفرستم برای سرور تا مثلا 8:45 2 ثانیه. تو همین 2-3 ثانیه مثلا میتونم 10 تا 15 تا ریکوست بزنم هر 300 میلی ثانیه و قانون سازمان بورس هم بود که زیر 300 میلی ثانیه نباید من اینتروالم باشه. من اومدم مثلا 360 عددی رو به تجربه به دست آورده بودم. اینا هر 360 ثانیه میزنم که نه اکانتم بند بشه و نه مشکلی وجود بیاد. و اون کرلی که در واقع اینجا کپی کردم، اینجا اومدم کپی کردم، میتونم بیام اینجا با یه و در واقع درخواست کرلمو دارم کپی پیست کنم. حالا میام اینکه HTTP ریکوست چیه، اصلا هدر چی میگه، بادی چی میگه، دیتا رو چی میگه، پارامتر چی میگه. شما باید اول در واقع HTTP ریکوست رو بشناسید. من خیلی هم کلی دارم المان ها رو بهتون میگم، بعدش شما تو ذهن تحلیلگرتون من اینجوریش از کل به جزویه. کلیات اینه که میدونید آقا رأس ساعت بعد درخواست بزنید، چیکار بکنید، بعد درخواستی که توی پنل بورستون برای یوزر پستون زده بعد کپی پیست بکنید. دیگه چی میخواد؟ میگه صفی از این در واقع چیزا رو انجام بدید. چه مقدار؟ 2-3 ثانیه این کار باید انجام بدید. منطق کار همینه.
حالا جزئیاتش چیه؟ دونه دونه تست میکنید، آزمایش 1 هفته 2 هفته ممکنه این کار بکنه تا بهش برسید. مثلا پارامترش اگه دقت کنید اسم اون شاخص سهام، مقدارشه، قیمتشه، تاریخ جلادیش 1 هفته و الی آخر یه سری پارامتر دیگه میده و میگم تجزیه تحلیل خود همین زمانبر و نیازی هم نداره. من خود منم اینو تجزیه تحلیل نمی‌کنم، مثلا نیاز ندارم تجزیه تحلیلش کنم. نکته ای که هست ریکوست مثلا مفید با ریکوست پارسیان یه سری تفاوت‌ها و اینا داره. مثلا این اسلشه که می‌بینید، نمیدونم این کوتیشن می‌بینید ممکن تو پارسیان نباشه. من اومدم یه سری فانکشن‌ها رو به تجربه در آوردم. مثلا گفتم اگه همچین کاراکتری دیدی پارسیان مثلا این کاراکتر هشت کوچیکو داره و گفتم اگه دیدی پاکش بکن، اگه 2 تا خط اینتر دیدی بیا یه دونش بکن، نمیدونم اسپیس ها رو پاک بکن. اینا رو تجربه درستون خواستم ترتمیز بشه بیام در نهایت ریکوست هم بفرستم. چیزی رو هم توضیح بدم، این variables در واقع ماژول همه دیگه، درسته؟ این هم کرز همه که آرایی هست، یه لیست میبینید، یه لیستی از استرینگ هم به ازای هر کدوم از اینا اومدم چیکار کردم؟ اومدم for char این variable chars اول بیا کلیردش کن، کاراکتر اضافی مال بعضی کارگزاری ها رو پاک کن، بعد در واقع با on char بیا دیتا هاشو ترتمیز کن، در نهایت بیا ریکوست های من رو چیکار کن؟ شروع کن ریکوست دادن، HTTP ریکوست دادن. این از این هم فانکشن در واقع ارسال ریکوست هم گفتم چند بار این کارو بکنه. در واقع اومدم این کانتر هم 0 تو وهله اول، ولی میام در واقع تاریخ پایان و end تایم با استارت از لازم میلی ثانیه کم میکنم، تقسیم بر اینتروال میکنم، مثلا 3 ثانیه تقسیم از 360 میلی ثانیه مثلا میشه حدود 10 تا 8 تا ریکوست. میگم به ازای 8 تا ریکوست شروع کن ریکوست زدن. این از این. اینجا هم حالا جی ریکوست رو میتونید برید چیزش اول ریکوست رو برید یکم داکیومنتاشو بخونید. گفتن هر ماژولی رو تو اینترنت میتونید داکیومنتاشو برید بخونید که مثال داره، تمرین داره. حالا من بیام اینجا بزنم پایتون ریکوست، در واقع یا حالا گیت هابش میاد یا لایبرری دیگهش میاد. یه مثال ساده شه. گفتم من میخوام یه URL رو باز بکنم، مثلا اتنتیکیشن هم داشته باشه، اینجوریه. حالا میگم بحث این چون HTTP رو حالا بشناسید که بخواد اصلا یه ریکوست استفاده کنه. خود HTTP یه سری ساختار و قواعد داره که اصلا چی هست و چی کار میکنه و این داستانا. در واقع اینجا دارم ریکوست هم کال میکنم، جواباشو به صورت آرایی میرزه اینجا، بعد دوباره باز توش یه فور میزنم، میام در واقع دونه دونه پاسخاشو در واقع پرینت میکنم. کلا شما هر ریکوستی که میدی در واقع یه ریسپانسی میگیری دیگه، یعنی در واقع به کارگزاری مثلا مفید میگیسن و برام بخر، بعد مثلا الان یه ارور اومد داد اینجا گفت ساعت معامله گذشته، محدوده زمانی معتبر نمیباشه. این میشه پاسخ، ریسپانسش در واقع. این ریسپانس و چیزی هم که من فرستادم در واقع این ریکوست من میشه. من اینو فرستادم. حالا شاید شما میگین از کجا اومده؟ در واقع هم یوزر پسی که من تو مفید زدم اینو تو بک‌گراند واسه خودش ساخته. اینکه باز چیه میگم اتوریزیشن رو بشناسید و حالا خیلی هم لازم نیست توش عمیق بشه. و چه پارامترایی داره سمت سرور؟ مثلا این ریکوست میره با اون ریسپانس برمیگه، یعنی یه مثل پینگ پونگه. بعد دیگه سه چیزا رو توضیح دادم، مثلا یه کدش به مشکل بخوره اینجا برام پرینت بکنه، ریکوست چندمه رو برام پرینت بکنه و در نهایت کلوز میکنه و در نهایت میگه تو چه تایمی ربات کارش رو تمام کرده. و تو این هم که اومدم ترتمیز باز دوباره اونا رو سر یعنی یه تایمری انداختم. اگه یادتون باشه سر دیت تایم که توضیح دادم گفتم که اول میای تایم الان میگیری، 2 تا پارامتر چک میکنی. یکی اینکه تعداد ریکوست ها هنوز مثلا اگه 8 تا بوده 8 تا رو زده باشه، در واقع الان تایم الان از اون تایم اند رد نشده باشه، یعنی بین اون بازه استارت و اند من باشه، یعنی ایف ساده گذاشتم دیگه.
نه بزرگتر مساوی استارت تایم، نه و نه کوچکتر مساوی اند تایم. بعد این بود دیگه ریکوست نزن و اینا خب اکانت بورسی بلاک میشه و به روال اداری که مدارک به اکانتتون از رو بلاکی در بیاره. اینا حالتهای دیگه دیگه. این حالا منطق کلی ربات بورس ایران بود. مثلا چون بورس ایران لیمیت کف و سقف قیمت داره، صف خرید و صف فروش به وجود میاد. دیگه تو بازار مثلا کریپتو که اصلا صف خرید و صف فروش به وجود نمیاد. اصلا معنی نداره که ما تو صف موقعیت جلوتری بگیریم.